به نام خدای یکتای بی همتا، زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم نمونه تطبیقی درست اسلام است. ستایش مخصوص ذات خدایی که پروردگار جهانیان است، همان ذاتی که در قرآن کریم چنین می فرماید: بسم الله الرحمن الرحیم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ترجمة: یقینا برای شما در زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم سرمشق نیکویی است برای آنان که به الله و روز آخرت امید دارند و الله را بسیار یاد می کنند. گواهی می دهم که نیست معبودی بر حق جز الله یکتای بی همتا، و گواهی می دهم که سردار و پیامبر ما حضرت محمد صلی الله علیه و سلم بنده و فرستاده خدا است. بار خدایا بر او و بر همه آل و اصحاب او و بر همه کسانی که تا روز جزا از آنها به صورت احسن پیروی نمودند رحمت، سلامتی و برکت نازل فرما. اما بعد، همانا خداوند متعال پیامبر خود حضرت محمد صلی الله علیه و سلم را هدایتگر، بشارت دهنده، دعوتگر به سوی الله به فرمان او و چراغ روشنی بخشی با آخرین رسالت جهانی اصلاح کننده فرستاده است که صلاحیت تطبیق در هر زمان و مکان را دارد. پس این امر ایجاب می کند تا پیامبر صلی الله علیه و سلم باید در گفتار، کردار و همه احوالش نمونه و الگوی نیکو برای تطبیق درست اسلام بوده باشد. در این موضوع جای تعجب نیست، چون او صلی الله علیه و سلم در رابطه اش با پروردگار و رابطه اش با همه مردم بر مختلف جنسیت ها و الوان و باورهایشان ملتزم بر منهج و اسلوب قرآن بود. بنان زمانی که مادر مؤمنان حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها از اخلاق پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیده شد، فرمود اخلاقش قرآن بود. در حقیقت کسی که پیرامون سیرت و شمائل پیامبر صلی الله علیه و سلم تدبر نماید در میابد که او صلی الله علیه و سلم در همه احوال گفتار و کردارش بهترین سرمشق و الگو بود. از جمله صداقت و امانتداری او صلی الله علیه و سلم. پس براستی او صلی الله علیه و سلم در همه عمر و جریان زندگیش صادق و امانتدار بود. حتی که در میان قوم خود پیش از بعثت لقب صادق امین را گرفته بود. در همین خصوص احمد شوقی می گوید: در کودکی او را امین قوم لقب دادید و امین بر سخنی متهم نمی شود. و زمانی که هرقل پادشاه روم ابو سفیان پسر حرب را پیش از مسلمان شدنش خواست تا از او درباره پیامبر صلی الله علیه و سلم بپرسد، میان هر دو گفتگوی دراز صورت گرفت. در آن آمده که هرقل به ابو سفیان گفت: آیا پیش از آن که پیامبری خود را اعلان کند شما او را به دروغگویی متهم می کردید؟ ابو سفیان گفت: نخیر. هرقل گفت: پس آیا غدر و پیمان شکنی می کند؟ ابو سفیان گفت: نخیر، ولی ما اکنون با او برای مدت مشخص در پیمان قرار داریم، نمی دانم با این پیمان چه خواهد کرد. ابو سفیان می گوید: غیر از همین موضوع سخن دیگری پیدا نکردم تا به ضرر او صلی الله علیه و سلم بگویم. براسته اخلاق امانتداری به عدالت ترین صورت و شکفت انگیز ترین مفاهیمش در شب هجرت مبارک در شخصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم آشکار گردید. چون پیامبر صلی الله علیه و سلم حضرت علی کرم الله وجهه را دستور داد تا به جای او در بستر خوابش بخوابد و منتظر بماند تا اماناتی که از مردم نزد او صلی الله علیه و سلم بود را به اصحابش برگرداند. با وجود اینکه اصحاب این امانت ها با پیامبر صلی الله علیه و سلم دشمنی علنی نموده بودند، او و یارانش را از خانه و کاشانهشان بیرون کرده آزار و اذیتشان می نمودند و همه آنچه را که مالک بودند را گرفته بودند. پیامبر صلی الله علیه و سلم این کار را کرد چون برای مسلمان درست نیست حتی در امانت دشمن خیانت کند. خداوند متعال می فرماید، ترجمه: و اگر از خیانت قوم بیم داشتی منصفانه پیمانشان را به سوی آنان بینداز، و یعنی فسخ پیمانشان را برای همگان اعلان کن، براستی که الله خائنان را دوست نمی دارد. و پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید:
امانت را به صاحبش برگردان و کسی که با تو خیانت کرد و او خیانت مکن. وفاداری پیامبر صلی الله علیه و سلم. در واقع پیامبر صلی الله علیه و سلم با وفاترین شخص دنیا بود، پس هرگز خوبی هیچ کس را حتی یک روز هم انکار نکرده و احسان هیچ کسی را حتی یک لحظه فراموش نکرده بود و هر نیکوکاری را به خاطر نیکیش مکافات می نمود. چنانچه می فرماید هر کسی نزد ما دست عطا و بخشش داشته باشد ما او را مکافات می کنیم، بجز از ابوبکر صدیق که او نزد ما دست بخشش و عطا دارد ولی مکافات او را خداوند در روز جزا می دهد. و از نشانه های وفاداری او صلی الله علیه و سلم وفایش به مادر مؤمنان حضرت خدیجه کبری رضی الله عنها می باشد. او را خیلی دوست داشت، قدر او را می دانست و در زندگی و پس از مرگ به او وفادار بود. برای توضیح جایگاه او می فرماید خداوند عوضی بهتر از او را برایم نداده است. او وقتی به من ایمان آورد که مردم به من کفر می ورزیدند، وقتی مرا تصدیق نمود که مردم تکذیبم می کردند، در حال مرا با مال خود امداد و تمویل نمود که مردم مرا محروم ساخته بودند، خداوند متعال از او به من فرزندانی روزی گردانید که زنان از دیدن به فرزندانشان محروم هم ساخته بودند. حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها می گوید با هیچ همسر پیامبر صلی الله علیه و سلم به اندازه حضرت خدیجه رضی الله عنها غیرت نکردم، در حالی که او را ندیده بودم، ولیکن پیامبر صلی الله علیه و سلم همیشه یاد او را می کرد. وقتی حیوانی را ذبح می نمود حق او را از آن جدا می کرد و سپس به دوستان حضرت خدیجه می فرستاد. و از آن جمله وفاداری او صلی الله علیه و سلم با غیر مسلمانان. در روزی غزوه بدر فرمود اگر مطعم بن عدی زنده می بود و درباره این اسیران با من سخن می گفت حتما آنها را آزاد می کردم، چون مطعم با پیامبر صلی الله علیه و سلم خوبی کرده بود و پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد از برگشت از سفر طائف با او وارد مکه شده بود. و از آن جمله وفاداری او صلی الله علیه و سلم با دشمنانش حتی در اوقات جنگ. از حذیفه بن الیمان رضی الله عنه روایت است که گفت آنچه باعث انصراف ما از غزوه بدر شد این بود که من با پدرم برای اشتراک در غزوه خارج شدیم، ولی در راه ما را کفار قریش دستگیر نمودند و گفتند حتما شما نزد محمد می روید. گفتیم نخیر، نمی خواهیم نزد او برویم، می خواهیم در مدینه برویم. پس از ما به نام خداوند عهد و پیمان گرفتند تا به مدینه برگردیم و همراه پیامبر صلی الله علیه و سلم در مقابل آنها نجنگیم. پس نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم آمدیم و این واقعه را به او گفتیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود برگردید، ما در عهد و پیمانی که با آنها دادیم وفا می کنیم و از خداوند بر علیه آنان پیروزی و مدد می خواهیم. همچنین پیامبر صلی الله علیه و سلم الگوی زیبا و سرمشق نیکو در رفتار با همسرانش بود. در واقع پیامبر صلی الله علیه و سلم با همسران خود زندگی خوب و نیکویی داشت. در این زندگی همه مفاهیم و مظاهر محبت، مهربانی، عاجزی و نرم‌خویی آشکار و هویدا بود. هیچگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم از همسران خود برتری جویی نکرده و صدای خود را بر آنها بلند ننموده بود، بلکه با همه آنها با بسیار خوبی و نیکویی رفتار می‌نمود. این رفتارش برخواسته بود از این فرموده خداوند و عاشروهن بالمعروف و با آنها به طور شایسته رفتار کنید و از این کلام روح بخش الهی. و از نشانه های او این است که همسرانی از جنس خود شما برای شما آفرید تا با آنها آرام گیرید و در میانتان مودت و رحمت قرار داد. بیگمان در این امر نشانه هایی است برای گروهی که تفکر می نمایند. پس پیامبر صلی الله علیه و سلم شوهری مهربان بود، همراه همسران خود با مهربانی رفتار میکرد و در واقع انسانی زیبا از طرف شوهر مهربان با همسرش. پیامبر صلی الله علیه و سلم اثر گریه را از مادر مؤمنان حضرت صفیه رضی الله عنها دور نمود و با دستان مبارک خود چشمان او را پاک میکرد و شدت اثر وحشت را از او دفع نمود. حضرت انس بن مالک رضی الله عنه میگوید حضرت صفیه در سفری با رسول الله صلی الله علیه و سلم بود و آن روز نوبت او بود و شطرش در راه رفتن بطی و آهسته می رفت. پس پیامبر صلی الله علیه و سلم او را در حال استقبال نمود که او گریه می کرد و می گفت مرا بر شطر سست رفتار سوار کردی. پس پیامبر صلی الله علیه و سلم با دستان مبارک خود آب دیده اش را پاک می کرد و او را دلداری می نمود تا آرام شود. همچنین پیامبر صلی الله علیه و سلم در رفتار و کردارش با فرزندان و نوادگانش نیز سرمشق عالی و الگوی نیکو بود. چون پیامبر صلی الله علیه و سلم چقدر
پدر و پدر بزرگ مهربان بود. برای فرزندان و نوادگان خود همه مفاهیم عالی محبت، صمیمیت و مهربانی را حمل می نمود. مادر مؤمنان حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها می گوید هیچ کسی را به اندازه فاطمه دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم در زیبایی صورت، نیک رفتاری، سیرت و احترام شبیه پیامبر صلی الله علیه و سلم ندیدم. فرمود وقتی نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد می شد پیامبر صلی الله علیه و سلم در مقابل او می ایستاد و او را می بوسید و در مجلس خود جا می داد. و از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که گفت پیامبر صلی الله علیه و سلم پسر حضرت علی رضی الله عنهما را بوسید در حالی که اقرع بن حابس نزد او نشسته بود. اقرع گفت من 10 فرزند دارم تا هنوز هیچ یک آنان را نبوسیدم. رسول الله صلی الله علیه و سلم به او نگاه کرد و گفت کسی که رحم نکند مورد رحمت قرار نمیگیرد. روزی پیامبر صلی الله علیه و سلم در نمازش خیلی دراز سجده نمود. زمانی که نماز را تمام کرد مردم گفتند ای رسول خدا اما را در این نماز سجده درازی کردی که تا کنون چنین نکرده بودی، آیا به چیزی مأمور شده ای یا برایت وحی نازل می شد؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود هیچ کلام آنها نبود، بلکه پسرم به پشتم سوار شده بود، پس زشت پنداشتم پیش از رفع نیاز او عجله نمایم. با وجود آن ما تأکید میکنیم که این امر تنها مخصوص فرزندان و نوادگان پیامبر صلی الله علیه و سلم نبود، بلکه سلوکی بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم با همگان تطبیق می نمود. میان هیچ کسی تمیز و فرق نمی کرد، پس همیشه با همگان یکسان با نیکویی رفتار می کرد. اسامه بن زید رضی الله عنهما از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت می کند که او و حسن رضی الله عنهما را می گرفت و می فرمود بار خدایا من این دو را دوست دارم، پس تو نیز دوستشان بدار. و حضرت انس پسر مالک رضی الله عنه می گوید 10 سال برای پیامبر صلی الله علیه و سلم خدمت کردم، هیچگاه برایم حتی اوف نگفت و هر کاری که کردم نگفت چرا چنین کردی و هر کاری را که گذاشتم و انجام ندادم برایم نگفت چرا انجام ندادی. همچنین پیامبر صلی الله علیه و سلم در رفتار و تعاملش با اصحاب و یارانش نیز الگو و نمونه بود که به او اقتدا می شود. پس همیشه در خوشی ها و اندوهشان اشتراک می کرد، غایبشان را می پرسید، بیمارشان را عیادت می کرد، با امورشان اهتمام میداد، احساسشان را در همه امور زندگی رعایت میکرد. از سماک بن حرب رضی الله عنه روایت است که میگوید با جابر بن سمره رضی الله عنه گفتم آیا با پیامبر صلی الله علیه و سلم همنشینی میکردی؟ گفت بله خیلی زیاد. او صلی الله علیه و سلم وقتی نماز فجر را ادا میکرد از مکان نماز خود تا طلوع آفتاب بر نمیخیست. وقتی آفتاب طلوع می کرد از جا نماز خود استاد می شد و مردم همچون زمان جاهلیت سخن می گفتند و خنده می کردند، اما پیامبر صلی الله علیه و سلم تبسم می کرد. ستایش مخصوص ذات خدایی که پروردگار جهانیان است. گواهی می دهم که نیست معبودی بر حق جز الله واحد و لا شریک و گواهی می دهم که سردار و پیامبر ما حضرت محمد صلی الله علیه و سلم بنده و فرستاده خداست. بار خدایا بر او، بر همه آل و اصحاب او و کسانی که تا روز قیامت به وجه احسان از آنها پیروی نمودند درود، رحمت، سلامتی و برکت نازل فرما. برادران مسلمان، همانطوری که پیامبر صلی الله علیه و سلم در انسانیت و اخلاقش الگو و نمونه تطبیق درستی و عملی اسلام بود، همچنین در میان روی و اعتدال نیز سرمشق نیکو بود. هر کس در احکام شریعت که پیامبر صلی الله علیه و سلم به آن دعوت نموده است تأمل و تفکر نماید، منهج و اسلوب میان روی و اعتدال را به صورت آشکار در همه بخش‌های آن مشاهده می‌کند. مادر مؤمنان حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها می‌گوید هرگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم میان دو امر اختیار داده می‌شد، آسان‌تر آن را انتخاب می‌کرد اگر در آن گناه نمی‌بود، ولی اگر در آن گناه می‌بود دورترین انسان از آن بود. و پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرماید همانا دین آسان است و هر کسی آن را برای خود سخت بگیرد سرانجام خسته و درمانده می شود، پس راه راست و درست و میانه را در پیش بگیرید و با دست درست کاری با میانه روی خوشحال باشید و از عبادت صبح و شام و پاسی از شب کمک بگیرید. برای حفاظت از این میانه روی و این اعتدال پیامبر صلی الله علیه و سلم از همه نشانه های غلو و تندروی هشدار داده است، به ویژه تندروی در دین. پس کسی از یارانش که در عبادت مبالغه می کرد و از حد اعتدال خارج می شد را رد و انکار می نمود، طوری که می فرماید ای مردم از افراط و غلو در دین بپرهیزید، چون کسانی که پیش از شما بودند را افراط و غلو در دین هلاک نمود. پس ما
چقدر نیازمند هستیم تا به هدایت پیامبر صلی الله علیه و سلم اقتدا نماییم. او را به خود سرمشق بگیریم و برای نشر رسالت نور و هدایت که صاف و برجسته و جذاب است، با اسلوب نرم، مهربان، با عطوفت که دلها را جذب کند، به سوی همه مخلوقات شمان طوری که خداوند متعال نازل کرده است بکوشیم و به اثر مقدس او اقتدا نماییم و او را پیروی کنیم. پس همه رسالت اسلام عدالت، رحمت، تسامح، تحمل، منفعت و انسانیت است. بار خدایا برای ما محبت خود، محبت پیامبر خود صلی الله علیه و سلم، محبت هر عملی که ما را به تو و محبت تو نزدیک می سازد را روزی کن. مصر و همه کشورهای دنیا را امن و امان، صلح و آرام بگردان. آمین.